به نام خالق هستی. قدرت ذهن ناخودآگاه شما، فصل 11. ذهن ناخودآگاه شما به عنوان شریک موفقیت یعنی زندگی موفق. یک دوره طولانی آرامش، لذت و خوشبختی در این پهنه را میتوان موفقیت نامید. تجربه ابدی این خصوصیات زندگی ابدی است که توسط عیسی گفته شده است. چیزهای واقعی زندگی مانند صلح، هماهنگی، یکپارچگی، امنیت و خوشبختی ملموس نیستند. آنها از خود عمیق انسان ناشی می شوند. مراقبه بر روی این خصوصیات این گنجینه های بهشت را در ذهن ناخودآگاه ما می سازند. این جایی است که حشرات موذی و زنگ گیاهی مصرف نمی شود و جایی که سارقان نفوذ نمی کنند و سرقت نمی کنند. 3 مرحله برای موفقیت. بگذارید در مورد 3 مرحله برای موفقیت بحث کنیم. مرحله اول، اولین قدم برای رسیدن به موفقیت یافتن کاری است که دوست دارید انجام دهید. سپس آن را انجام دهید. موفقیت در دوست داشتن کار شماست. اگر فردی روانپزشک باشد، گرفتن دیپلم و گذاشتن آن بر روی دیوار کافی نیست. او باید با زمان همراه باشد، در کنگره ها شرکت کند و به مطالعه ذهن و عملکرد آن ادامه دهد. روانپزشک موفق به کلینیک ها مراجعه می کند و آخرین مقالات علمی را می خواند. به عبارت دیگر، وی به پیشرفته ترین روش های کاهش درد و رنج انسان آگاه است. یک روانپزشک یا پزشک موفق باید مورد توجه بیماران خود باشد. ممکن است کسی بگوید چگونه میتوانم مرحله اول را عملیاتی کنم؟ من نمیدانم چه کاری باید انجام دهم. در چنین حالتی برای راهنمایی به شرح زیر دعا کنید. هوش بی نهایت ذهن ناخودآگاه من، جایگاه واقعی من در زندگی را برای من آشکار می کند. این دعا را آرام، مثبت و عاشقانه به ذهن عمیق خود تکرار کنید. همانطور که با ایمان و اعتماد به نفس ادامه می دهید، پاسخ به عنوان یک احساس، گمان یا گرایش به یک جهت خاص به شما می رسد. به وضوح و در صلح و به عنوان آگاهی از سکوت درونی به سراغ شما خواهد آمد. مرحله دوم، قدم برای موفقیت این است که در برخی از شاخه‌های خاص کار تخصص داشته باشید و بیش از دیگران در مورد آن بدانید. به عنوان مثال، اگر جوانی شیمی را به عنوان حرفه خود انتخاب کند، باید در یکی از شاخه‌های زیاد در این زمینه تمرکز کند. او باید تمام وقت و توجه خود را به تخصص انتخابی خود اختصاص دهد. او باید به اندازه کافی مشتاق شود و سعی کند همه چیز را در مورد رشته خود بداند. در صورت امکان او باید بیش از هر کس دیگری بداند. فرد جوان باید مشتاقانه به کار خود علاقه‌مند شود و تمایل به خدمت به دنیا را داشته باشد. کسی که در میان شما بزرگترین است، بگذارید خادم شما شود. این نگرش ذهنی در مقایسه با شخصی است که فقط می‌خواهد زندگی خود را تأمین کند یا فقط امورات خود را بگذراند. تفاوت زیادی دارد. گذراندن امورات خود موفقیت واقعی نیست. انگیزه انسان باید بیشتر، نجیبتر و نوع دوستانه تر باشد. او باید به دیگران خدمت کند. در نتیجه بدون چشم داشت کار خوب انجام دهد. مرحله سوم،
مرحله سوم مهمترین مرحله است. شما باید مطمئن شوید کاری که می‌خواهید انجام دهید فقط به موفقیت شما منجر نمی‌شود. آرزوی شما نباید خودخواهانه باشد، باید به نفع بشریت باشد. مسیر یک مدار کامل باید تشکیل شود. به عبارت دیگر، ایده شما باید با هدف نیکبختی یا خدمت به جهان پیش برود. سپس دوباره به شما برمیگردد، با شما به حرکت در می آید و می گذرد. اگر بخواهید منحصراً به نفع خود عمل کنید، دایره یا مدار کامل تشکیل نشده است و ممکن است در زندگی خود یک اتصال کوتاه را تجربه کنید که ممکن است شامل محدودیت یا بیماری باشد. معیار موفقیت واقعی. ممکن است برخی از افراد بگویند اما آقای جیمز در فروش سهام تقلبی نفت ثروت زیادی به دست آورد. به نظر می رسد این مرد برای مدتی موفق شود، اما پولی که با کلاهبرداری به دست می آورد معمولاً بال می گیرد و از بین می رود. وقتی از دیگری دزدی می کنیم، از خود دزدی می کنیم، زیرا در کمبود و محدودیتی به سر می بریم که ممکن است در بدن، زندگی شخصی و امور ما نمایان شود. آنچه فکر می کنیم و احساس می کنیم ایجاد می کنیم. آنچه را باور داریم ایجاد می کنیم. حتی اگر یک مرد با کلاهبرداری ثروت اندوخته باشد اما موفق نیست، بدون آرامش خاطر هیچ موفقیتی حاصل نمی شود. اگر انسان نتواند شبها بخوابد، بیمار باشد یا دارای عقده گناه باشد، ثروت جمع شده انسان به چه دردی می خورد؟ من مردی را در لندن می شناختم که از سوء استفاده هایش به من گفت. او جیب‌بری حرفه‌ای بود و مقدار زیادی پول جمع کرده بود. وی خانه‌ای تابستانی در فرانسه داشت و به شیوه سلطنتی در انگلیس زندگی می کرد. داستان او این بود که دائما از دستگیری توسط اسکاتلند یارد وحشت داشت. او اختلالات درونی زیادی داشت که بدون شک ناشی از ترس مداوم و احساس گناه عمیق او بود. او می‌دانست که اشتباه کرده است. این احساس گناه عمیق همه مشکلات را برای او به وجود آورد. متعاقباً وی داوطلبانه به پلیس تسلیم شد و مجازات زندان را گذراند. وی پس از آزادی از زندان به مشاوره روانشناسی و معنوی پرداخت و تغییر کرد. او سر کار رفت و به یک شهروند صادق و قانونمدار تبدیل شد. کاری را که دوست داشت انجام دهد پیدا کرد و خوشحال بود. یک فرد موفق عاشق کار خود است و کاملا ابراز وجود می کند. موفقیت منوط به ایدئالی بالاتر از انباشتن ثروت است. انسان موفق انسانی است که از درک روحی و معنوی زیادی برخوردار باشد. امروزه بسیاری از صنعتگران بزرگ برای موفقیت به استفاده صحیح از ذهن ناخودآگاه خود وابسته‌اند. مقاله‌ای در مورد فلنگلر، یک غول نفتی، چند سال پیش منتشر شده بود. وی اعتراف کرد که رمز موفقیت وی توانایی دیدن پروژه در حال اتمام است. به عنوان مثال در مورد او چشمهایش را بست، صنعت بزرگی از نفت را تصور کرد، قطارهایی را دید که در مسیرها می رفتند، صدای سوز زدن را شنید و دود را دید. ذهن ناخودآگاه او با دیدن و احساس تحقق دعایش آن را محقق کرد. اگر یک هدف را به وضوح تصور کنید، از طریق قدرت اعجاب انگیز ذهن ناخودآگاهتان مواردی را به شما ارائه می دهد که از آنها آگاهی ندارید. با در نظر گرفتن 3 مرحله موفقیت هرگز نباید قدرت زیربنایی نیروهای خلاق ذهن ناخودآگاه خود را فراموش کنید.
این انرژی در پشت همه مراحل در هر برنامه موفقیت است. فکر شما خلاقانه است. اندیشه آمیخته با احساس به ایمان یا اعتقادی ذهنی تبدیل می شود و مطابق اعتقاد شما برای شما انجام می شود. شناخت یک نیروی توانمند در شما که قادر به تحقق بخشیدن تمام خواسته های شماست به شما اعتماد به نفس و احساس آرامش می دهد. زمینه عمل شما هر چه باشد باید قوانین ذهن ناخودآگاه خود را بیاموزید. وقتی می‌دانید چگونه از قدرت ذهن خود استفاده کنید و وقتی کاملاً ابراز وجود می‌کنید و استعداد خود را به دیگران ارائه می‌دهید، در مسیر مطمئنی برای رسیدن به موفقیت واقعی قرار دارید. اگر شما در راه خدا یا بخشی از آن هستید، خدا ذاتاً برای شما مناسب است. پس چه کسی میتواند مخالف شما باشد؟ با این درک هیچ قدرتی در آسمان یا زمین وجود ندارد که بتواند موفقیت را از شما دریغ کند. چگونه او رویای خود را به واقعیت تبدیل کرد؟ یک بازیگر سینما به من گفت که تحصیلات بسیار کمی دارد، اما او رویای پسری را میدید که یک بازیگر موفق سینما شده است. در مزرعه در حال برداشت یونجه، راندن گاوها به خانه یا حتی هنگام دوشیدن آنها گفت: من دائما تصور می کنم که نام خود را در چراغ‌های بزرگ در یک تئاتر بزرگ می دیدم. این را سالها ادامه دادم تا سرانجام خانه را ترک کردم. من در زمینه فیلم متحرک مشاغل اضافی پیدا کردم و سرانجام روزی فرا رسید که نام من را در چراغ‌های عظیم و بزرگی دیدم، ما همانند زمانی که پسر بودم. سپس وی افزود: من قدرت تخیل پایدار را عامل موفقیت می دانم. داروخانه رویایی او به واقعیت تبدیل شد. 30 سال پیش من یک داروساز جوان را می شناختم که هفته‌ای $40 به علاوه کارمزد فروش دریافت می کرد. او به من گفت بعد از 25 سال من مستمری خواهم گرفت و بازنشسته می شوم. من به این جوان گفتم چرا خودتان فروشگاه خود را ندارید؟ از این مکان بیرون بروید، دیدگاه‌های خود را بالا ببرید، برای فرزندان خود یک رویا ببینید. شاید پسرتان می‌خواهد پزشک شود، شاید دخترتان آرزو داشته باشد که یک نوازنده عالی شود. جواب او این بود که پول ندارد. او شروع به بیدار شدن از این واقعیت کرد که هر آنچه را که از آنها تصور درستی دارد می‌تواند تصور کند. اولین قدم برای رسیدن به هدفش آگاهی از قدرت ذهن ناخودآگاهش بود که من به طور مختصر به نفع او شرح دادم. قدم دوم او درک این موضوع بود که اگر بتواند در انتقال ایده به ذهن ناخودآگاه خود موفق شود، بعداً به نوعی آن را عملی می کند. او تصور کرد که در فروشگاه خودش است. وی بطری ها را به صورت ذهنی مرتب می کرد، نسخه هایی را توزیع می کرد و تصور می کرد چند نفر از کارمندان فروشگاه در انتظار مشتریان هستند. او همچنین یک موجودی بزرگ بانکی را تجسم کرد. ذهن او در آن فروشگاه خیالی کار می کرد. او مانند یک بازیگر خوب در این نقش زندگی می کرد. طوری رفتار می کرد که گویی من هستم و خواهم بود. این داروساز خودش را با جان و دل وارد عمل کرد، زندگی کرد، حرکت کرد و با این فرض که صاحب فروشگاه است عمل کرد. دنباله ماجرا جالب بود. او از سمت خود خارج شد. او با یک فروشگاه بزرگ زنجیره‌ای شغل جدیدی پیدا کرد. مدیر شد و بعداً مدیر منطقه شد. او در مدت 4 سال به اندازه کافی پس‌انداز کرد تا بتواند پیش پرداخت یک داروخانه را برای خودش فراهم کند.
او آنها را داروخانه رویایی خود خواند. وی گفت دقیقاً همان فروشگاهی بود که در تصوراتم دیدم. او در زمینه انتخابی خود به موفقیت شناخته شده‌ای دست یافت و از انجام کاری که دوست داشت انجام دهد خوشحال بود. استفاده از ذهن ناخودآگاه در تجارت. چند سال پیش من در مورد قدرت تخیل و ذهن ناخودآگاه برای گروهی از تجار سخنرانی کردم. در این سخنرانی به این نکته اشاره کردم که گوته هنگام مواجهه با مشکلات و گرفتاری‌ها چگونه تخیل خود را عالمانه به کار برد. زندگی نامه نویسان وی خاطر نشان می کنند که او عادت داشت ساعات زیادی را بی سر و صدا با مکالمات تخیلی پر کند. مشهور است که رسم او تصور این بود که یکی از دوستانش قبل از او در صندلی به شیوه صحیح به او پاسخ می دهد. به عبارت دیگر، اگر او نگران مشکلی بود، تصور می کرد که دوستش پاسخ صحیح یا مناسبی به او می دهد. همراه با حرکات معمول و ویژگی های زنگ صدا و کل صحنه خیالی را تا حد ممکن واقعی و زنده جلوه می‌داد. یکی از مردان حاضر در سخنرانی یک کارگزار جوان بود. وی به کارگیری روش گوته اقدام کرد. او شروع به مکالمه ذهنی و خیالی با یکی از دوستان مولتی میلیونر بانکدار خود کرد که معمولاً به او به دلیل داوری خردمندانه و صحیحش تبریک می گفت و از خرید سهام مناسب از او تعریف می کرد. او معمولاً این مکالمه خیالی را دراماتیک می کرد تا اینکه از نظر روانشناسی آن را به عنوانی نوعی اعتقاد در ذهن تثبیت کند. صحبت داخلی و تخیل کنترل شده این کارگزار مطمئناً با هدف او که سرمایه گذاری مناسب برای مشتریانش بود موافق است. هدف اصلی او در زندگی کسب درآمد برای مشتریهایش و دیدن پیشرفت اقتصادی آنها با مشاوره خردمندانه خود بود. او هنوز هم از ذهن ناخودآگاه خود در تجارت خود استفاده می کند و در زمینه فعالیت خود به طور درخشان موفق است. پسر 16 ساله شکست را به موفقیت تبدیل می کند. پسر جوانی که در دبیرستان تحصیل می کرد به من گفت من نمرات بسیار ضعیفی می گیرم. حافظه من ضعیف است. من نمیدانم موضوع چیست. من فهمیدم که تنها چیزی که در این پسر اشتباه است نگرش او بود که نسبت به برخی از معلمان و همکلاسی‌هایش بی‌اعتنا بود و از آنها کینه داشت. من به او آموختم که چگونه از ذهن ناخودآگاه خود استفاده کند و چگونه در تحصیل موفق شود. وی شروع به تایید حقایق خاصی چند بار در روز به ویژه شب قبل از خواب و همچنین صبح بعد از بیدار شدن کرد. این زمانها بهترین زمانها برای اشباع ذهن ناخودآگاه است. وی به شرح زیر تأیید کرد. من فهمیدم که ذهن ناخودآگاه من یک انبار حافظه است. هر آنچه را که از معلمانم میخواهم میشنوم حفظ میکند. من یک حافظه کامل دارم و هوش بی‌نهایت در ذهن ناخودآگاه من کاملا هر آنچه را که در تمام امتحاناتم چه کتبی و چه شفاهی لازم است که بدانم برایم آشکار می کند. من به همه معلمان و همکلاسی هایم عشق و خوبی می دهم. صمیمانه برای آنها آرزوی موفقیت و همه چیزهای خوب را دارم. این جوان اکنون از آزادی بیشتری که تاکنون شناخته است برخوردار است. او اکنون همه آها را دریافت می کند. او دائما تصور می کند معلمان و مادرش موفقیت وی در تحصیل را به او تبریک می گویند.
چگونه میتوان در خرید و فروش موفق بود؟ در خرید و فروش به یاد داشته باشید که ذهن آگاه شما شروع کننده و ذهن ناخودآگاه شما موتور است. شما باید موتور را روشن کنید تا بتوانید کار خود را انجام دهید. ذهن آگاه شما همان دینام است که قدرت ذهن ناخودآگاه شما را بیدار می کند. اولین قدم در انتقال تمایل، ایده یا تصویر روشن خود به ذهن عمیق‌تر، آرامش بخشیدن، متمرکز کردن توجه، ساکت ماندن و سکوت است. این برخورد ذهنی آرام، راحت و مسالمت آمیز مانع از آن می شود که مواد اضافی و ایده های غلط در جذب ذهنی ایدئال شما دخالت کنند. به علاوه در نگرش آرام، منفعل و پذیرای ذهن تلاش به حداقل میرسد. مرحله دوم، شروع تصور واقعیت مورد نظر شماست. به عنوان مثال ممکن است بخواهید خانه‌ای بخرید و در حالت آرامش ذهنی خود به شرح زیر تصدیق کنید: هوش بی نهایت ذهن ناخودآگاه من کاملا عاقلانه است. اکنون برای من خانه ایدئال را که مرکزی ایدئال در یک محیط دوست داشتنی که با تمام نیازهای من مطابقت دارد و متناسب با درآمد من است را آشکار می کند. اکنون این درخواست را به ذهن ناخودآگاه خود تحویل می دهم و می دانم که مطابق با ماهیت درخواست من پاسخ می دهد. من این درخواست را با ایمان مطلق و اعتماد و به همان روشی که یک کشاورز یک بذر را در زمین می‌گذارد و به طور ضمنی به قوانین رشد اعتماد می‌کند منتشر می‌کنم. پاسخ دعای شما ممکن است از طریق تبلیغات در روزنامه از طریق یک دوست باشد، یا شما ممکن است مستقیما به یک خانه خاص هدایت شوید که دقیقاً همان چیزی است که به دنبال آن هستید. راه‌های زیادی وجود دارد که می توان دعای شما را مستجاب کرد. دانش اصلی که ممکن است به آن اعتماد داشته باشید این است که پاسخ همیشه میرسد، به شرط آنکه به کار ذهن عمیق‌تر خود اعتماد کنید. ممکن است بخواهید خانه، زمین یا هر نوع ملکی را بفروشید. در مشاوره خصوصی با کارگزاران املاک و مستقلات من به آنها نحوه فروش خانه خودم در خیابان اوراندونلو در لس آنجلس را گفتم. بسیاری از آنها از تکنیکی استفاده کردند که من با نتایج چشمگیر و سریع به کار بردم. من تابلویی را نوشتم که برای فروش توسط صاحب در باغ مقابل خانه من قرار داشت. روز بعد هنگامی که می‌خواستم بخوابم با خودم گفتم فرض کنید خانه خود را فروخته اید. چه کاری انجام می‌دهید؟ من به سوال خودم پاسخ دادم و گفتم من آن تابلو را پایین می‌کشم و به گاراژ می‌انداختم. در تصوراتم تابلو را گرفتم، آن را از زمین بلند کردم، روی شانه‌ام گذاشتم، به سمت گاراژ رفتم، آن را روی زمین انداختم و به شوخی به تابلو گفتم دیگر به تو احتیاجی ندارم. من از همه اینها احساس رضایت درونی کردم. فهمیدم که تمام شده است. روز بعد مردی مبلغ $1000 برای من واریز کرد و به من گفت تابلویت را پایین بیاور. بلافاصله تابلو را پایین کشیدم و آن را به گاراژ بردم. عمل بیرونی مطابق با درون است. هیچ چیز جدیدی در این مورد وجود ندارد. همانطور که در داخل است در بیرون است و به این معنا که مطابق تصویری که از ذهن ناخودآگاه شما تحت تاثیر قرار می‌گیرد در صفحه عینی زندگی شما قرار دارد. بیرون آینه درون است. عمل خارجی عمل داخلی را دنبال می کند. در اینجا روش بسیار محبوب دیگری وجود دارد که در فروش خانه ها، زمین ها یا هر نوع املاک استفاده می شود. به آرامی، بی سر و صدا و مؤثرانه به شرح زیر
تایید کنید. هوش بی نهایت خریدار این خانه را که آن را می خواهد و در آن شکوفا می شود به سمت من جذب می کند. این خریدار توسط هوش خلاق ذهن ناخودآگاه من که هیچ اشتباهی نمی کند برای من ارسال می شود. این خریدار ممکن است به بسیاری از خانه‌های دیگر نگاه کند، اما خانه من تنها خانه است که او می‌خواهد و خریداری خواهد کرد، زیرا او توسط هوش بی‌نهایت درونش هدایت می‌شود. من می‌دانم که خریدار درست است، زمان مناسب است و قیمت مناسب است. همه چیز در مورد آن درست است. جریانات عمیق‌تر ذهن ناخودآگاه من اکنون در حال فعالیت هستند که هر دوی ما را با نظم الهی دور هم جمع می‌کنند. همیشه به یاد داشته باشید آنچه شما به دنبال آن هستید جستجوی شما نیز هست و هر زمان که بخواهید خانه یا ملکی از هر نوع بفروشید همیشه شخصی پیدا می شود که آنچه شما باید ارائه دهید را می خواهد. با استفاده صحیح از قدرت ذهن ناخودآگاه خود، ذهن خود را از احساس رقابت و اضطراب در خرید و فروش آزاد می کنید. چگونه او در به دست آوردن آنچه می خواست موفق شد؟ یک خانم جوان است که مرتباً به سخنرانی ها و کلاس های من می آید. او مجبور شد 3 بار اتوبوس را عوض کند. هر بار 1.5 ساعت طول می کشید تا به سخنرانی ها بیاید. در یک سخنرانی توضیح دادم که چگونه جوانی که در کار خود به ماشین احتیاج داشت یک ماشین دریافت کرد. او به خانه رفت و همانطور که در سخنرانی من ذکر شد عمل کرد. نامه این خانم تا حدی روایتگر کاربرد وی از روش است و با اجازه او منتشر شده است. دکتر مورفی عزیز، من این گونه ماشین کادیلاک را دریافت کردم. من یکی از آنها را می‌خواستم که به طور منظم به سخنرانی ها بیایم. در تصوراتم من فرایند یکسانی را که اگر واقعاً با ماشین رانندگی می‌کردم طی کردم. من به نمایشگاه رفتم و فروشنده مرا سوار یکی کرد. من همچنین چندین 4 راه رانندگی کردم. من بارها و بارها ادعا می کردم که ماشین کادیلاک خودم است. بیش از 2 هفته تصور ذهنی سوار شدن به ماشین، رانندگی با آن، احساس، روکش صندلی و غیره را به طور مداوم حفظ کردم. هفته گذشته من سوار بر کادیلاک به سمت سخنرانی های شما حرکت کردم. عموی من در اینگلود درگذشت و کادیلاک و تمام دارایی خود را برای من گذاشت. یک تکنیک موفقیت که توسط بسیاری از مدیران برجسته و بازرگانان به کار گرفته شده است. بسیاری از تجار برجسته وجود دارند که بی سر و صدا از عبارات انتزاعی موفقیت بارها و بارها در روز استفاده می کنند تا زمانی که به این عقیده برسند که موفقیت از آن آنهاست. آنها می دانند که ایده موفقیت شامل تمام عناصر اساسی موفقیت است. به همین ترتیب اکنون می توانید کلمه موفقیت را با ایمان و اعتقاد راسخ برای خود تکرار کنید. ذهن ناخودآگاه شما آن را در مورد شما حقیقت می پذیرد و برای موفقیت تحت اجبار ناخودآگاه قرار خواهید گرفت. شما مجبور هستید عقاید، برداشت‌ها و اعتقادات ذهنی خود را بیان کنید. موفقیت برای شما چه معنی دارد؟ شما بدون شک می‌خواهید در زندگی، خانه خود و در روابط خود با دیگران موفق باشید. شما آرزو دارید در کار یا حرفه انتخابی خود برجسته باشید. شما آرزو می‌کنید یک خانه زیبا و همه پول مورد نیازتان برای زندگی راحت و شاد را داشته باشید. شما می‌خواهید در زندگی دینی و در ارتباط با قدرت ذهن ناخودآگاه خود موفق باشید.
شما تاجر هستید همچنین به این دلیل که در کسب و کار زندگی هستید. با تصور اینکه خودتان کاری را انجام می دهید که آرزو دارید آن را انجام دهید و صاحب چیزهایی شوید که آرزو دارید به دست آورید. یک تاجر موفق می شوید. پرتخیل باشید. به لحاظ ذهنی در واقعیت در یک موفق شرکت کنید. عادت کنید هر شب با احساس موفقیت و کاملا راضی به خواب بروید و در نهایت موفق خواهید شد. ایده موفقیت را در ذهن ناخودآگاه خود جای دهید. باور کنید برای موفقیت به دنیا آمده اید و هنگام دعا شگفتی هایی رخ خواهد داد. نکات سودآوری: 1. موفقیت یعنی زندگی موفق. وقتی آرام، خوشحال، شاد باشید و کاری را که دوست دارید انجام دهید موفق هستید. 2. دریابید که در چه کاری دوست دارید انجام بدهید، سپس آن را انجام دهید. اگر تجلی واقعی خود را نمی‌دانید، راهنمایی بخواهید و منجر خواهد شد که به آن برسید. 3. در زمینه خاص خود تخصص داشته باشید و سعی کنید بیش از دیگران در مورد آن بدانید. 4. شخص موفق خودخواه نیست. آرزوی اصلی او در زندگی خدمت به بشریت است. 5. بدون آرامش خاطر هیچ موفقیت واقعی وجود ندارد. 6. یک انسان موفق از درک روحی و معنوی زیادی برخوردار است. 7. اگر یک هدف را به وضوح تصور کنید، از طریق قدرت شگفت‌انگیز ذهن ناخودآگاه خود ملزومات مورد نیاز شما فراهم می شود. 8. اندیشه شما با احساس ترکیب شده به یک باور ذهنی تبدیل می شود و طبق اعتقاد شما برای شما انجام می شود. 9. قدرت تخیل پایدار نیروهای معجزه‌آسای ذهن ناخودآگاه شما را ترسیم می کند. 10. اگر در کار خود به دنبال ارتقا هستید، تصور کنید که کارفرما، سرپرست یا عزیزتان به خاطر ارتقا به شما تبریک میگوید. تصویر را زنده و واقعی کنید. صدا را بشنوید، حرکات را ببینید و واقعیت همه آن را احساس کنید. این کار را مرتباً ادامه دهید و با اشتغال مکرر ذهن خود لذت دعای مستجاب را تجربه خواهید کرد. 11. ذهن ناخودآگاه شما انبار حافظه است. برای یک خاطره کامل مرتباً تأکید کنید: هوش بی‌نهایت ذهن ناخودآگاه من همه چیزهایی را که باید در همه زمانها در همه جا بدانم برایم آشکار می کند. 12. اگر می خواهید از هر نوع خانه یا ملکی بفروشید، به آرامی بی سر و صدا و احساسی را به شرح زیر تأیید کنید: هوش بی نهایت خریدار این خانه یا ملک را برای من جذب می کند. چه کسی آن را می خواهد و چه کسی در آن رشد می کند؟ این آگاهی را حفظ کنید و جریان‌های عمیق‌تر ذهن ناخودآگاه شما آن را به پایان می‌رساند. 13. ایده موفقیت شامل تمام عناصر موفقیت است. کلمه موفقیت را با ایمان و اعتقاد راسخ مرتباً برای خود تکرار کنید و برای موفقیت تحت اجبار ناخودآگاه قرار خواهید گرفت. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.